بسم الله الرحمن الرحیم. زندگی نامه ماورای طبیعی من. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 34. 15. برخی دیگر از مکاشفات. حدود 2 سال اقامت من در دازگاره شبانه روز مواجه با مکاشفات و مشاهدات ماورای طبیعی و آیات و بینات الهی بودم و بسیاری از آیات قرآنی و نشانه های قیامت را در آنجا به عینه دیدم، از جمله تداخل خورشید و ماه، فرود آمدن ماه و زحل، شکافته شدن آسمان، لرزه های مداوم زمین و دیدار با اجنه و نشانه های بهشت و جهنم و غیره. از جمله این که بارها اجنه و ملائک در آنجا به یاری ما آمدند و ما را از دسیسه های قوم کافری که در آنجا مقیم بودند محافظت می کردند. زیرا در طی این مدت بارها اهالی آنجا که بهایی بودند و یا مسلمانان منافقی که تغییر مذهب داده بودند قصد جان ما را می کردند و یا از طریق خبرچینی های دروغ برای اداره اطلاعات قصد بیرون راندن ما را داشتند، تا آنجا که بالاخره روزی یک گروه از مسئولین اداره اطلاعات به صورت شبیخون به آنجا آمدند و پس از ساعتها تحقیق و بازپرسی به دروغ بودن اطلاعاتی که به آنها رسیده بود پی بردند و نهایتاً با عذرخواهی آنجا را ترک کردند. از جمله وقایعی که در آنجا اتفاق افتاد حضور یک اژدهای غول پیکر که به رنگ شب سیاه بود می باشد که در تمام مدت آن 2 سال در آنجا حضور داشت و از ما پاسداری می نمود. در طی این 2 سال بسیاری از پدیده های متافیزیکی و افسانه ای را در آنجا به چشم دیدم که واقعیت دارد. از جمله مرغی بسیار عظیم الجثه که طاق آسمان را می شکافت و بارها بر پشت بام اتاق من اتراق می کرد که گویی همان سیمرغ افسانه‌ای و یا عنقا و یا همای سعادت بود که بر ما فرود می آمد که همان جبرائیل بود. در سال اول اقامت که پربرفترین سال تاریخ دازگاره بود، همسر دوستم با 2 کودکش در آنجا به مدت 3 هفته تنها مانده بود و در طی این مدت بلا وقف روزی 1 متر برف باریده بود که کل ساختمان در برف دفن شده بود. که در این واقعه بارها موجودات غیبی فرود می آمدند و برفها را می روبیدند. ماه رمضان بود و گویی همسر دوستم برای افطاری هوس سبزی کرده بود که همان شب مردی به خوابش می آید که با نشانه هایی که تعریف کرد عموی متوفای من بود که به او آدرس محلی را در دازگاره داده بود که سبزی کاری کرده است و از او خواسته بود که از آن سبزی ها استفاده کند. که فردای آن روز وی در کولاک برف آن محل را پیدا کرده و حدود 1 متر برف را از آنجا برداشته بود و در زیر آن یک باغچه سبزی یافته بود که به هیچ سبزی زمینی شباهت نداشت. او از آن سبزی به مقدار کافی چیده بود و چند بار هم برای من آورده بود که با آن آش و کوکو درست می کرد که عطر و طعم آن سبزی به راستی مست کننده و حیرت آور بود. در همان بدو ورود ما به دازگاره 2 تا توله سگ که از چوپانی گریخته بودند به نزد ما آمدند و به طرز حیرت آور از جان بچه ها و مرغ و خروس که در منطقه بازی می کردند و می چریدند حفاظت می نمودند. در ماه رمضان سال 2 که زمستانی به غایت برفی و طوفانی بود، واقعی دیگر رخ نمود. نیمه شب بود به هنگام سحر و من غرق در طوفان اذکار و اسماء الهی بودم که بر من میبارید و شبهای قدر بود و من در حال سیاه مستی برخی از این اسماء را به زبان می آوردم و همسر دوستم می نوشت که حدود 6000 اسماء الهی جمع آمد و تحت عنوان کتابی به نام الممنوع مکتوب شد که من این کتاب و نامش را چند شب قبل در خواب دیده بودم. غرق در چنین حالتی بودم که صدای زجه حیرت آوری از پشت درب اتاق به گوش رسید. در را که باز کردیم شاهد آن 2 توله سگ شدیم که تقاضای ورود به اتاق را داشتند که من به یکی از آن 2 گفتم که به داخل بیاید
که او با وضعی عجیب جهشوار وارد اتاق شد و در زیر کرسی نشست و چند لحظه ای نگذشت که دوباره پرواز کنان از اتاق خارج شد. فردا صبح که شد این طول سگ مفقود شده بود. چند روز تمام کل منطقه را جستجو کردیم ولی او را نیافتیم. پنداشتیم که طعمه درنده‌ای شده است، ولی از همان فردا به ناگاه یک شیر کوهی دقیقاً به همان رنگ و اندازه آن طول سگ گم شده در اطراف خانمان پیدا شد که با آن یکی طوله که با هم برادر بودند مشغول بازی گردید، ولی دیگر به خانه نزدیک نمی شد، ولی از فاصله دور از خانه پاسداری می کرد. ما بالاخره باور کردیم که این شیر کوهی همان طول سگ است که تبدیل شده است و گویی واقعه سگ اصحاب کهف تکرار شده بود. این طول سگ تحت تأثیر آن فضای ذکر الهی تبدیل به شیر گشته و چه بدبخت است آدمی که به راستی از حیوانات پست‌تر می باشد. از این نوع وقایع در آنجا بسیار رخ نمود که فقط چند نمونه آوردیم. و اما یک واقعه دیگری که برای خود من رخ نمود آن بود که به ناگاه اهل سماع شدم. واقعه از این قرار بود که روزی یکی از بیماران سابقم که طلبه‌ای از سمنان بود به دیدن من آمده بود که دوتاری بی حفاظ نیز به همراه داشت. او چند ساعتی در دازگاره مهمان ما بود، ولی تاب تحمل فضای آنجا را نکرد و قصد رجعت نمود که به هنگام رجعتش بارانی در گرفت که او مجبور شد دوتارش را به امانت بگذارد و برود. او در حقیقت فقط مأمور آوردن آن دوتار بود و من که هرگز هیچ سازی را از نزدیک ندیده بودم آن دوتار را همچون تشنه‌ای قحطی زده در دست گرفتم و به همراه ذکرم چنان می نواختم که گویی استاد این کارم و بدین گونه می توانستم از کاری را که در قلبم تلمبار شده بود و مرا به خفقان انداخته بود به یاری این دوتار از سینه‌ام استخراج کنم که برخی از این نواها و صداها را همسر دوستم با ضبط صوت اسقاطی که داشت ضبط نمود که به یادگار مانده است. من در این واقعه با تمام جانم با حضرت داوود محشور شده بودم. صدای نوای این ذکرها و چنگ تار تا مدتها در کوههای آنجا به گوش بسیاری می رسید که همه را به وحشت می انداخت و به راستی که کوهها نیز همچون آن طول سگ ذاکر شده بودند و بیچاره آدمیزاد که از سنگ هم سخت تر است. شبی غرق در ذکر بودم که به ناگاه دیدم که آسمان شکافته شد و پرنده و یا فرشته ای دقیقاً به شکل هو پرواز کنان به سوی من آمد و سینه ام را شکافت و بر من وارد شد و به ذات من رسید که نعرم ام را به آسمان رساند. زین واقعه به بعد من به کلی انسانی دیگر بودم که حتی خودم نیز در چشم خودم غریبه می نمودم. به راستی کسی آمده بود و در درون من مقیم شده بود و ذاتم را تسخیر کرده بود و من زان پس همچون سیاه مستی مدهوش شهر به شهر و خانه به خانه می گشتم و پیغام حق را ابلاغ می کردم. روز عید فطر همین سال که در تهران منطقه افسری مقیم بودیم به همراه همسر و بچه ها در حال خروج از منزل به قصد دیدار مادر همسرم بودیم به ناگاه حالم منقلب شد و فوراً بر کف راه رو دراز کشیدم که در آسمان گل سرخ محمدی دیدم که تمام فضای دید مرا پر کرده بود و چون خورشیدی می درخشید و به ناگاه منفجر شد و گلبرگ‌هایش به صورت حروف مقطع میم ه میم دال بر سرم ریخت. می‌دانیم که این حروف که جمعاً همان محمد است نام رمز امام زمان می باشد که بارها به لفظ همین 4 حروف از زبان ائمه اطهار روایت شده است و در اصول کافی و سایر کتب حدیث مذکور است و این واقعه به مثابه عید فطر من از جانب امام زمان بود که تا ذات مرا عطرآگین و منور ساخت. 16. پایان دازگاره و آغاز هجرت به مشهد، رجعت از حق به سوی خلق. در سال 1376
پیرزنی از خبانین و ملاکین مشهد به همراه نوه‌اش که دختر بچه‌ای حدود 4 ساله بود جهت درمان این دخترک به دازگاره آمده بود. او آوازه درمانگری مرا که سالها قبل در بهزیستی سمنان مشغول به کار بودم شنیده بود، ولی در سمنان مرا نیافته بود و لذا چند روزی در منطقه مانده و از طریق پیدا کردن برخی دوستان و اقوام من محل اقامتم را پیدا کرده بود. این دختر بچه فلج مادرزاد و یک عقب مانده کامل جسمی و ذهنی بود و حدود نیمی از جمجمه‌اش تهی از مغز و چیزی جز حفره‌های سیاه نبود و لذا جمجمه‌اش کاملا کتابی بود. این دختر بچه کمترین تحرکی نداشت و هیچ صدایی هم تولید نمی کرد. پرونده پزشکی او تا اروپا رفته بود که مرگ قریب الوقوع او را حتمی می دانست و لذا والدینش دست از معالجه کشیده و در انتظار مرگش بودند. من در آن دوران مطلقاً بیمار ویزیت نمی کردم، زیرا از جانب وزارت بهداشت و درمان و سازمان نظام پزشکی و مراجع اطلاعاتی و حاکم شهر از این بابت خانه نشین شده بودم و هنوز هم پرونده قطوری بر علیه من در جریان بود. ولی این پیرزن با جسارت حیرت آوری خودش را به من رساند و نوه‌اش نیز شفا یافت که اینک دختر دم بختی است و به دبیرستان می رود. در همین سال به واسطه شایعات و خبرچینی های دشمنان گروهی از اداره اطلاعات به دازگاره آمدند و گویی که یک خانه تیمی و تروریستی را کشف کرده باشند. ما را محاصره کردند، ولی بعد از ساعتها تحقیق و جستجو به بطالت اطلاعات خود اعتراف کردند و نهایتاً حلالی طلبیده و رفتند، ولی در این حال با حالت تهدید به من اخطار دادند که جز خانواده درجه 1 خود هیچ کس دیگری را در دازگاه دیدار نکنم. من که عمر مفید دازگاه را نیز پایان یافته می دیدم، جمعاً برای همیشه دازگاه را ترک کردم. در این واقعه همسر دوستم که گویی می‌خواست بهشت خود را از دست بدهد مطلقاً نمی‌خواست آنجا را ترک گوید و لذا به واسطه اضطراب و وحشت حاصل از این واقعه دچار سقط جنین شد و کودک 4 ماهه‌ای را از دست داد که در همان جا دم در اتاقی که مسجد نامیده میشد دفن شد و بدین گونه این کودک نیز قربانی ختم این قائله شد. همانطور که ورود ما به دازگاره مصادف با خودکشی یک زن جوان شد که ذکرش رفت. به هر حال ما دازگاره را ترک کردیم و دازگاره به ناگاه دچار یک قحط سالی هولناک گردید که حدود 10 سال ادامه داشت و همه اهالی ظالم آنجا نیز پس از خروج ما برای تصاحب 6 تانگ آنجا که من آنجا را از چنگال یکی از خوانین خارج کرده بودم و به صاحبانش برگردانده بودم به جان یکدیگر افتادند و خاندان همدیگر را برباد دادند تا نهایتاً یک خان غاصب دیگری که رئیس فرقه آنها بود بر آنان مسلط شد و آنان را به بند کشید. چند ماه بعد از خروج از دازگاره برای زیارت به مشهد مقدس سفری کردیم که در عین حال مطابق خوابی بود که قبلا دیده بودم و میدانستم که در آنجا وظیفه بزرگی در انتظار من است. در آغاز این سفر به قصد زیارت راهی حرم امام رضا شدم، ولی از فرط ازدحام حتی نتوانستم وارد یکی از صحنها شوم. در فلکه روبروی حرم ایستاده و از همانجا سلام کردم، در حالی که تمام جانم با اندوه قربت امام محشور بود. به ناگاه دیدم گنبد حضرت در آسمان شکافته شد و آن حضرت به زانو نشسته و بر من سلام و سجده نمودند. در سفرم به مشهد یک سری هم به آن کودک شفا یافته زدم که مادر بزرگ این دختر با 1000 اصرار و التماس مرا در خانه اش مهمان کرد و به مدت 40 روز در آنجا اقامت داشتم که مقدمه‌ای بر دوره جدیدی از زندگی دینی من گردید.
این خاندان که از ملاکین منطقه بودند از گمراه ترین مردمی بودند که من در تمام عمرم دیدم و به راستی خداوند مرا به طبقه 7 دوزخ برده بود تا آنان را دعوت به توبه کنم و حجت خدا را بر آنان تمام نمایم. در طی اقامتم در این خانه من خود را به ناگاه در بطن یک مافیا یافتم. در طی این 40 روز من هیچ غذایی در این خانه از گلویم پایین نرفت الا این که بالا می آوردم. تنها این پیرزن بود که دست به دامان من شده بود تا خاندانش را از این دوزخ خارج کنم. در طی این مدت در عین حال از طریق همین پیرزن صدها بیمار لاعلاج برای درمان می آمدند و شفا می یافتند و می رفتند، الا آنهایی که دعوت مرا به دین خدا تمسخر می کردند. شب 40 از اقامتم مواجه با آن کسوف بزرگ و بی سابقه بود که طولانی ترین کسوف هزاره اخیر محسوب می شد که مرکز اصلی آن خراسان بود که از سراسر جهان خبرنگارانی به آنجا آمده بودند. صبح آن روز من نیز که از واقعه با خبر شدم به حیات رفتم تا شاهد کسوف باشم که به ناگاه مواجه با آن شاه خورشید کلاه به زعم حافظ شدم و دانستم که همه افسانه های عرفانی ما واقعیت دارد. من شاهی را دیدم که پایش بر زمین و سرش بر آسمان میسایید و خورشید همچون تاجی بر سرش بود و من او را از نیم رخ می دیدم که در دلم گفتم پروردگارا، به خاطر رنجی که در این 40 روز در این جهنم کشیدم صورتش را به من نشان بده. و من به ناگاه صورتش را تمام رخ دیدم و حیران ابد شدم. آیا می دانید من چه کسی را دیدم؟ من کسی جز خودم را ندیدم. آن روز را نیز ماندم و قصد کردم که ساکم را بردارم و به خانه ام به تهران بروم که به ناگاه پیرزن آمد و التماس کنان از من خواست تا 1 شب دیگر بمانم. من از او پرسیدم که آیا چند روز است که مهمان آنان هستم. پیرزن تقویم را آورد و معلوم شد که روز 40 است که با 1 شب دیگر 40 شب کامل می شد. شب آخر واقعه دیگری رخ داد که به مثابه اتمام حجت بر این خاندان بود. نیمه شب شد و من از فرط ضعف و گرسنگی به ناگاه دچار احساس موت شدم و این پیرزن شاهد حال من بود. در حالتی بین مرگ و زندگی از او خواستم که برایم کمی نمک بیاورد. او رفت و من بر روی تخت افتادم و بیهوش شدم و در همین حال از شیشه پنجره ماه را دیدم که بر من فرود آمد و من دیگر هیچ نفهمیدم. وقتی به هوش آمدم دیدم پیرزن با نمکدانی در دست بر بالای سر من ایستاده است و چون باران اشک می ریزد و همچون بید می لرزد. من از او پرسیدم که چه اتفاقی افتاده است. در جواب گفت آقا شما کی هستید؟ و من در پاسخ گفتم من دکتر خانجانی هستم که 40 شبانه روز مهمان شما هستم و همین که قصد رفتن دارم. پیرزن گفت نه، شما دکتر خانجانی نیستید. من پرسیدم پس کیستم؟ پیرزن گفت شاید مسیح هستید، شاید هم یوسف و شاید هم امام زمان. از او پرسیدم چرا چنین میگویی؟ پیرزن گفت من 40 شبانه روز در دلم با شما جنگیدم تا شما را باور نکنم، تا اینکه چند لحظه پیش که با نمک بازگشتم شما را بر روی تخت ندیدم، بلکه ماه بر روی تخت افتاده بود که به ناگاه از همین پنجره به آسمان رفت و حجت بر من تمام شد. این پیرزن بالاخره هم تصدیق نکرد و از زندگی تماما تباه خود توبه نکرد و بلکه کوس انالحق زد و بساط ارشاد خلایق پهن نمود و دعویها نمود. من ساکم را بستم و نامه ای مفصل به کل این خاندان نوشتم و آنان را دعوت به توبه کردم و گفتم که حجت بر شما تمام شده است، پس اگر توبه نکنید آنگاه شما دانید و خدا.
ولی از طریق این پیرزن با خبر شدم که شوهرش به همراه تقریبا همه فرزندانشان که متخاطب این نامه بودند به استهزای من پرداخته و متعاقب آن در همه جا مشغول انواع تهمت‌ها به من شدند. رابطه من با این خاندان قطع شد، ولی از راه دور شنیدم که عذاب الهی این خاندان را از همه سو فرا گرفت و بنیاد ستم و فساد را بمباران نمود و کل این خاندان که به صورت یک مافیا بودند متلاشی و تار و مار گشتند، که از جمله خودکشی یک دختر 14 ساله بود که پاکترین عضو این خاندان بود که برای رهایی از ظلم والدینش خود را نجات داده بود. تقریباً همه افراد این خاندان به همه مفاسد ممکن مبتلا بودند و اکثرشان به خصوص فرزندانشان دچار انواع بیماری های لاعلاج بودند که در مدت حضورم در آن خانه مداوا شدند، ولی کسی توبه نکرد. ولذا جملگی مشمول عذاب الهی گشتند که این نیز از لطف خداوند بود که بر دست و پایشان غل و زنجیر زد و مانع ادامه ستم در آنها شد. این واقعه در سراسر مشهد منتشر شد و بدین گونه مؤسسه عرفان درمانی که چند سال قبل در مشهد به واسطه دستگاه نظام پزشکی تعطیل شده بود به گونه‌ای دیگر در قلوب مردم آغاز به کار کرد. تحت شعاع این واقعه افراد بسیاری برای نجات از امراض لاعلاج و بدبختی های خود و برخی هم جهت کنجکاوی به من رجوع نمودند که از آن جمله خانمی بود که از دوستان یکی از جوانهای این خاندان بود که به لحاظ جسمانی نیز چندین بیماری حاد داشت. این دو نفر نیز به پیشنهاد و حمایت و تلاش من رابطه دوستانی خود را تبدیل به ازدواج نمودند. 17. آغاز بیماری من. همانطور که گفتم من از بدو تولد بیمار بودم و این بیماری که به صورت دلدرد و سرگیجه و ضعف شدید خودنمایی می کرد تا حدود 20 سالگی ادامه داشت که با واقعی این بیماری از وجود من رخت بربست. در این دوران من برای نخستین بار به کوهنوردی علاقمند شدم که برای من اساساً تنهایی در کوهستان ارزشمند بود. در همین سال یعنی 54 آماده سفر به آمریکا شدم، ولی حدود 3 ماه قبل از پروازم که به قصد خداحافظی از کوهستان به ارتفاعات توچال رفته بودم مواجه با سانحه‌ای مرگبار شدم و آن این بود که در ارتفاعات توچال در ماه اسفند و 1 روز کاملا آفتابی به دام یک طوفان گردباد افتادم و حدود 10 ساعت در این طوفان دفن شدم. من برای آنکه گردباد مرا به آسمان نبرد یخهای زیر پایم را به سرعت کندم و 4 دست و پایم را در زمین قفل کردم. نیمه شب بود که گردباد از میان رفت و من در آن ظلمت تاریکی و کولاک برف خود را به پناهگاه شیرپلا رساندم و تا صبح در آتش تب سوختم و صبح بیهوش بودم که یک گروه کوهنوردی مرا به دوش خود حمل نموده و به بیمارستان شمیران منتقل کردند. در آنجا تمام پوست و گوشت و رگ و پی دستانم را تراشیدند، زیرا کاملا یخ زده و مرده بود و آنگاه که به هوش آمدم برگه ای را در مقابل من گذاشتند تا از من امضای قطع کردن 2 دستم را بگیرند. ولی من ابا نمودم و به مسئولیت خودم راهی منزل شدم. تا مدت‌ها پزشک و بهیاران بیمارستان به منزل ما تلفن می‌زدند و مرا تهدید به مرگ می‌کردند و می‌گفتند که اگر دستانم را قطع نکنم به زودی خواهم مرد. آنها به لحاظ پزشکی حق داشتند، زیرا دستهایم تا حدود بازو کاملا مرده بود و از دستانم جز اسکلتی بی جان باقی نبود که حتی سوزش آتش را هم احساس نمی‌کرد. من به خدا توکل کردم و بدین گونه بود که به تدریج دستانم زنده شد و من یک بار دیگر خدا را باور کردم که با ایمان کامل از این واقعه و با جیب‌های خالی راهی آمریکا شدم. من در حقیقت در آن گردباد مهیب قطعاً میبایستی میمردم.
این واقعه که از خاطرات دوران نوجوانیم فراموش شده بود قابل ذکر بود. با این واقعه در حقیقت خداوند دست جدیدی به من عطا فرمود، دست جدیدی که باید می نوشت و او را معرفی می کرد. و اما در 40 سالگی، یعنی 20 سال بعد، یک بار دیگر بیماری بسیار حیرت آوری به من روی نمود که در قلمرو به تشخیص پزشکی هیچ نام و نشانی ندارد، ولی من آن را باد بودن نامیدم. زیرا به راستی گردبادی در درونم شبانه روز در گردش است که گاه بسیار سرد است و مرا از سرما می لرزاند و تا مغز استخوانم نفوذ می کند. مگاه آنقدر داغ است که احساس می کنم مغزم در حال ذوب شدن است و بسته به این که کانون و چشم این گردباد در کجای بدنم باشد، گاه دچار دردی حیرت آور می شوم که از فرط درد بیهوش می شوم. در حقیقت طوفان روح است. این را نیز بگویم که من در واقعی ابلاغ دین خدا خانه به خانه و شهر به شهر بارها به دست ظالمان و میزبانانم، یعنی کسانی که مرا دعوت می کرده اند، مسموم شدم. این تب و لرز حیرت آور به لحاظ روایت تاریخی شباهت بسیاری به بیماری پیامبر اسلام دارد و تنها چیزی که این درد را تسکین می دهد و بخشی از این باد را از سینه‌ام خارج می کند ماساژ و لگدمال شدن است. آن هم فقط به واسطه کسی که نسبت به من محبتی داشته باشد و در غیر این صورت حالم بدتر می شود. و گاهی هم از طریق بستن سنگی لااقل به وزن 10 کیلو بر شکم و پهلوهایم این درد را تحمل می کنم و به تجربه بر من مسلم شده هنگامی که آدمهای عدو و منافق در کنار من هستند این بیماری 200 چندان می شود. این بیماری اساساً نسبت به منافقان واکنش نشان می دهد و اصولاً هرچه تنهاتر باشم این درد و باد کمتر است. و بدین گونه این بیماری برای من این رسالت را داشت که دیگر دست و دل از مردم بشویم و بر هدایت آنان اصرار نورزم. این بیماری رسالت داشت تا رسالت را در من ختم کند و بدین گونه بر عرصه ختم رسالت وارد شوم و یک مسلمان کاملا محمدی باشم و خود را برای برپایی قیامت آماده کنم و در انتظار ظهور او باشم. این بیماری به لحاظی واقعه اجابت دعای اخلاص من به درگاه خدا بود و خداوند با این بیماری قلبم را از غیر خودش پاک نمود و بدین گونه این بیماری حتی عزیزترین کسانم را و افراد درجه 1 خانواده‌ام را از من فراری داد و به این گونه تک و تنها شدم و جز خدا برایم کسی نماند. لذا من حتی لحظه‌ای هم از این بیماری شاکی نبودم و در صدد درمانش بر نیامدم و نیز از همه کسانی که از من گریختند و یا حتی به من خیانت کردند ذره‌ای هم دلخور نبودم. خلاصه این که این بیماری حاصل دعایی بود که در ایام شبانه روز بر زبانم جاری بود: ربنا خلصنا. و خداوند به ناگاه فقر و تنهایی و بیماری را یک جا و به طور کامل بر من هدیه نمود و اجابتم کرد. 18. مکاشفات روحانی من در یک روستا. در سال 1379 هیچ کس برایم نماند و من به همراه 2 خانواده جوان مشهدی برای زندگی به روستایی در حوالی نیشابور هجرت کردم. این 2 خانواده جوان در ماجرای مشهد به سوی من آمدند و اصلاً پیوند ازدواج آنها نیز به پیشنهاد من و نیز با خواستگاری خود من انجام گرفته بود. در این هجرت همسر دوستم نیز که 3 سال در دازگاه گذرانیده بود به همراه 2 فرزندش با ما به روستا آمد، ولی شوهرش راهش را به کلی جدا کرده بود. حدود 4 سال، یعنی تا سال 1383 در روستا اقامت داشتم که در این مدت بهترین آثارم را در آن دوره که حدود 30 جلد کتاب بود به نگارش آوردم.
همانطور که گفتم اقامت 4 ساله ما در این روستا برای من عرصه تبدیل شریعت به معرفت بود و نیز رسیدن به حقیقت توحیدی که همانا درک و تصدیق واقعیت است و رهایی از بایستگی و رسیدن به هستی محض. و لذا شعار و عنوان محوری همه آثار من در این 4 سال این است: نظری از فراسوی بود و نبود. در این روستا بیماری من وارد عرصه دیگری شد که چیزی جز ابتلا به آتش نفس اطرافیانم نبود و لذا هر بار که برای چند روزی از آنها دور می شدم حالم بهبود می یافت. این بیماری در این روستا یک بار به طور کامل موجب مرگ من گردید. این بیماری در یک کلام چیزی جز خستگی شدید جان و روح هم نبود که حاصل حمل بار سیاهی و تباهی و کینه و عداوت‌های آدم‌هایی بود که برای نجاتشان از همه چیزم گذشته بودم. بعد از وقوع این موت که در حضور خانم دکتری رخ داد که در همسایگی ما میزیست، او نیز به عنوان پزشک مرگ کامل مرا تشخیص داده بود. بعد از به هوش آمدن به خواب عمیقی رفتم و در این خواب خود را در جهانی یافتم که آسمانش یک اقیانوس معلق بود و دقیقاً با همان وصفی که در معراج پیامبر آمده است. عظمت و هیبت و خوف این واقعه به حدی بود که در عالم رویا به ناگاه احساس مرگ کردم و به ناگاه خود را در آغوش فرشته‌ای یافتم که گویی پاسبان آن جهان معلق بود. این فرشته از سینه اش شیری دوشید و در پیاله ای به من نوشانید که به ناگاه از خواب بیدار شدم و جان تازه‌ای در خود یافتم. در این ایام مشغول نوشتن کتابی درباره دکتر شریعتی بودم به نام رجعت شریعتی. در این کتاب درباره ماهیت دینی دکتر شریعتی دچار تردید شده بودم که آیا او در چه مقامی است. شبی در خواب دیدم که نامه‌ای به دست من رسیده که در پشت پاکتش نام فرستنده‌اش چنین بود: گاندی نبی. جالب این که در کتاب مذکور من شریعتی را با گاندی مقایسه کرده بودم. در این نامه یکی از باورهای من درباره بسیاری از مصلحین عصر جدید بر من تبدیل به یقین شد و آن این که کسانی چون شریعتی و گاندی از انبیاء عصر آخرالزمان هستند. همانطور که مشابه چنین تردیدهایی در دازگار برایم رفع شده بود و آن این که کسی همچون لنین رهبر انقلاب روسیه را در ردیف اولیای خدا یافتم و همچنین انسان به ظاهر ملحدی چون نیچه را. از جمله مشاهدات غیبی من در این روستا دیدار من با امام حسین بود که چند شب قبل از تهاجم عده‌ای از اراذل و اوباش بود که با سلاح‌های سرد و گرم با دسیسه‌های انمار خانگی به آنجا آمده بودند تا مرا به قتل برسانند و با اینکه بیش از 100 ضربه دشنه بر من فرود آوردند حتی خطی هم بر هیکل من کشیده نشد، با اینکه من در حالت بیماری شدید و در خواب در اتاقم تک و تنها در حال موت بودم و لذا کمترین توان دفاعی هم از خود نداشتم و من دستی را آشکارا دیدم که بین من و آنها حائل شده بود. آنها عده‌ای دیوانه بودند که به سرعت گریختند، ولی سردستشان به واسطه مأموران انتظامی دستگیر شد و به زندان افتاد که من فردای آن روز آنها را ضمانت کرده و آزادشان ساختم. از دیگر مشاهدات غیبی من در این روستا دیدار من با کریشنا، خدای مذهب هندو بود. همچنین در شبی که آن خانم دکتر که به تازگی از پزشکی خود انصراف داده بود و در این روستا به دیدار من آمده بود تا با دین خدا بیعت کند، به ناگاه در مقابل خودم فرشته ای را دیدم عظیم و جثه بر پا ایستاده، در حالی که 2 دستانش با حالت ادب بر سینه اش قرار داشت، از سر تا پایش با پرهای منوری پوشیده شده بود و چون ماه می درخشید به عنوان شاهد ناظر بر این واقعه بود و من قلباً او را حضرت جبرائیل تشخیص دادم. این واقعه در بیداری و هوشیاری کامل بود.
در آخرین روزهای اقامتم در این روستا که دیگر از این جمع گسسته بودم و موقتا در منزل یکی دیگر از دوستانم اقامت داشتم و مشغول نگارش کتاب سر واژه بودم، در حالتی بین خواب و بیداری به ناگاه تمام آسمان را به صورت عرشی از جنس نور یافتم که کسی بر آن جلوس کرده بود. آنگاه که به خود آمدم به یاد آوردم آن کسی که بر آن عرش نشسته بود بسیار آشنا بود و آن کسی جز خود من نبود. در حقیقت خداوند با نشان دادن ماهیت و مقام باطنی من به من در حالی که در حیات دنیوی رنجورترین و تنهاترین و فقیرترین و پردشمنترین انسانها بودم که شقیترین دشمنانم همانا نزدیکان من بودند که برای نجاتشان خون دل می‌خوردم، بدین گونه به من قوت قلب و یقین می‌بخشید تا به راهم ادامه دهم. خودشناسی من به دو صورت عقلی و شهودی بر من آشکار شده است. جنبه عقلی آن همانا آثارم هستند و جنبه شهودی و حضوری آن به صورت وقایع و رویاهایی در خواب و بیداری که در هر مرحله‌ای بر من آشکار شدند. حدود 20 سال پیش در خواب دیدم که در کویری برهوت تنها و سرگردان بودم که به ناگاه زمین در زیر پای من شکافته شد و جوانی تا نیم تنه از خاک سر برآورد و شمشیری برهنه را که در حریری سبز رنگ پیچیده شده بود به من داد. این شمشیر در حقیقت همان قلم من بوده است و آن جوان سپس دوباره در زمین فرو رفت و شمشیر در دست من باقی ماند. در این روستا به خصوص در آخرین ماه‌های اقامتم در سال 1383 دچار شکی عظیم در ماهیت خود و کل زندگی و معرفتم گردیدم که بارها مرا به آستانه نابودی کشانید. در این دوره یک نشانه عظیم غیبی بر من آشکار شد که در حالات بحران معرفتی و تردیدهایم در مقابل من آشکار می شد و خود را به نور الیقین معرفی می نمود. این واقعه که بارها تا به امروز برایم رخ نموده است بدین گونه است که به ناگاه در بیداری و در مقابل نگاهم در هوا برقی می زند و در خلأ نقطه‌ای منور همچون چشمه‌ای شروع به جوشیدن می کند و مستمراً همچون پرنده‌ای منور بال می گشاید و از اعماق فضا به سویم نزدیک می شود و همزمان قلبم شروع به بال زدن می کند، درست مثل همین موجود نورانی. آنقدر نزدیک و نزدیک می شود که کل فضای مقابل نگاهم را پر می کند و سپس بر صورتم وارد شده و بر چشمانم داخل می شود و به تدریج آرام می گیرم. پس از این واقعه تا ساعاتی همه اشیاء محیط دارای رنگ و تلألؤی حیرت آور و غیر قابل توصیف است و حالتی ملکوتی دارد. این چشمه جوشان که فرشته‌ای منور است به قلبم آرامش و یقینی عظیم می بخشد و تردیدم را از میان می برد و مرا در تصمیم گیری ها یاری می دهد و گاه امری جدید را به قلبم القا می کند و منجر به اقدامی جدید می شود. این ملک در دوران تنهایی کامل تنها یاور من بوده است. مشاهدات ماورای طبیعی من و نیز وقایعی که از عالم غیب بر من فرود آمده و از من آشکار شده است برای دیگران تماما منافع دنیوی به همراه داشته و حجتی بر دین و معرفت بوده است، ولی برای من کمترین خاصیت دنیوی نداشته و فقط بر معرفت و یقین من در این راه افزوده است و مرا در ادامه راه حمایت نموده است. از این وقایع من هرگز کمترین سود دنیوی و مادی و اجتماعی نبردم و بلکه مرا مستمراً تنهاتر و فقیرتر ساخته و به لحاظ جسمانی نیروی مرا تحلیل داده و رنجورم ساخته است، ولی روحم را تغذیه کرده و اندیشه‌ام را قوت بخشیده است و من بسیار به ندرت این وقایع را برای کسی بازگو کردم الا این که خود به خود بر دیگران هم عیان شده باشد و این اولین بار است که شمه‌ای از این وقایع را بازگو می کنم.